بعضا بزرگترین نشانه رشد این نیست که انسان‌ها همیشه به یک فکر بمانند. نشانه رشد هر انسان این است که جرأت تغییر کردن داشته باشد. انسان وقت می آموزه، تجربه میکند و زندگی را عمیق‌تر میفهمد. این طبیعی است که بعضی انتخاب‌ها، باورها و حتی راه‌های انتخاب کردهش دیگر میشوند. از این رو ما حق داریم که از چیزی که دیگر ما را آرامی نمیدهد دور شویم، راهی که ما را خسته میکند عوض کنیم و از مناسبتی که ما را دل شکسته میکند خارج شویم. یعنی چسبیدن به هر چیز تنها به خاطر من یک بار انتخاب کرده بودم همیشه نشانی قوی بودن نیست. بعضا این تنها ترس تغییر است. افراد عاقل میدانند که کدام جای باید ایستاد و از کدام جای باید رها شد، زیرا رشد کردن معنای دیگر شدن را دارد. با خیرت بمانید تا بهترین ها را بشنوید.